سلام به دوستای عزیزم. خیلی خوشحالیم که بازم مهمونتون هستیم و خیلی خوشحالیم که برنامه جعبه سیاه رو تماشا میکنید. مهمون امروز ما آقای شهرام نیکبخته و دلیل انتخاب ما همینه که ایشون کارت پرو آی اف بی رو داره، آی اف بی پرو رو داره و 3-4 سال از نزدیک داره مس المپیا رو میره آمریکا و تماشا میکنه. خیلی میخوایم از راجع به مس المپیا و این فدراسیون ام پی سی یا همون ارگانیزیشن آی اف پرو ازشون بپرسیم و خیلی خیلی ساله که ایشون بدنساز تیم ملی کشتی بوده. الان هم بحث کشتی خیلی ترنده و دلیل دعوت ما از ایشون و اینکه افتخار دادم اومدن تو برنامه ما اینه که میخوایم هم کشتی ازشون بپرسیم هم بدنسازی. آقای نیکبخت، برای شروع اگه صحبتی داریم با مردم بفرمایید. سلام خدمت شما آقای فتحی و مدیای وزین تجربه ورزش و خدمت تمام دوستان علاقه‌مند به بدنسازی و رشته‌های دیگه ورزشی. زنده باشیم، ممنونم ازتون. آقا با کشتی شروع کنیم یا بدنسازی؟ هر کدوم شما دوست دارید. شما خود ترجیح کدومه بیشتر؟ کدوم چون دوست قدیمی دارین؟ تره کشتی فکر کنم. کشتی. بله. ما چیزی که حالا خیلی یادشون باشه، ما هم یادمون باشه، مسابقات جهانی 2003 اگه اشتباه نکنم توی نیویورک بود. بله. شما هم به عنوان مربی بدنساز بودین، آقای منصور برزگر یه تیم فوق العاده پرستاره، آقای دبیر بود، علی حیدری بود، آقای علیرضا رضایی بود اگه اشتباه نکنم، دوستای دیگه هم بودن. خیلی تیم پرستاره‌ای بود. اول بگین چرا قهرمان نشدیم اون سال تو آمریکا؟ چون اینم میپرسم به خاطر اینه که دقیقاً افتاد سال بعد اون حادثه 11 سپتامبر که حالا خیلی هم مسائل سیاسی و این چیزا داشت. ببینید، تیمی که به اون مسابقات اعزام شد میتونم به جرئت بگم یکی از قوی ترین تیم‌های ملی کشتی آزاد ایران بود. ستاره‌های بزرگی توش بودن، از علی دبیر، محمد طلایی، علیرضا رضایی، علی حیدری. تیمی بود که واقعا یه دست بودن و میتونستن بهترین نتیجه رو بگیرن. کنار این تیم آقای فرحوشی بود، آقای تقی اکبرنژاد بود، آقای محسن کاوه بود و یه تیم واقعا همدل رفته بود که بعد از جهانی تهران یه نتیجه خوب بگیره. حتی یه قول خیلی خوبی جو ما داده بودن که از شهردار اون زمان یعنی آقای احمدی نژاد که اگر ما بتونیم پرچم جمهوری اسلامی ایران رو توی خاک امریکا بالا ببریم و به عنوان اولین تیم پشت سر اون باشیم، فکر کنم خیلی نتیجه خوب میتونیم بگیریم. چی میخواستم بدن آقای احمدی نژاد؟ اون زمان قول یه زمین به تمام کادر و ورزشکارای تیم در صورت اولی توی تهران فاز 1 شهرک قبل. آقای احمدی نژاد گفت اگه با تیم ملی کشتی قهرمان بشین تو شهرک قبل نفر یه زمین بهتون میدم. اگر پرچم جمهوری اسلامی ایران توی خاک امریکا به عنوان تیم اول کشتی بالا میرفت، این کادو رو به همه میدادن. پیگیری هم کردن همونجا بچه‌ها که آقا این کادو رو 100 بده بهمون، وعده نباشه. حتی دست‌نویس داده شد. کی خواست دست‌نویس بدن؟ نه، کل تیم با هم که نشستم، چون کل کادر بودن. در واقع رئیس فدراسیون اون زمان آقای طالقانی بودن و تمام بچه‌ها بودن. ببینیم بچه‌های ما تو همه چی می‌جنگیدن. اگر حرفی هم بهشون زده میشد باید اجرا میشد، بدون اجرا نمیرفتن کنار. دست‌نوشته گرفتن که آقای احمدی نژاد بنویس قهرمان شدیم زمین رو بدین. ما رفتیم، وزن‌کشی انجام شد، همه بچه‌ها سر وزن رسیدن. ببینید خودتون میدونید وزن کم کردن خیلی سخته. بله تو کشتی. علی حیدری اونجا یه چیز نزدیک 5 کیلو وزن کم کرد. یعنی ما روز که رسیدیم به خاطر پرواز بلندی که رفته بودیم 101 کیلو وزنش بود، بعد 96 میکشید. 5 کیلو وزن کم کرد و به سر وزن رسید. بچه‌ها اومده بودن اولشن تا شب فینال ما 4 تا در واقع فینال و نیمه نهایی داشتیم. آقای اصلانی 52، آقای هادی حبیبی 74، آقای علی حیدری 96 و آقای علیرضا رضایی 120. هر کدوم از این بچه‌ها می‌بردن که ما روی تقریباً 3 تا برد راحت حساب می‌کردیم. مینیمم اگه 4 تاشون نمی‌بردن تیم ما اول می‌شد. یه چیز جالب بهتون بگم، فردا عین 4 تا بچه‌ها متأسفانه باختن. تیم اول شد قزاقستان با 33 امتیاز، تیم دوم و سوم ایران و امریکا. فقط به خاطر که امریکا یه طلا داشت و ما رنگ طلایی نداشتیم، تیم ما در واقع شد تیم سوم و تیم امریکا شد تیم دوم و متاسفانه با این باخت چیزی که میتونست قولا تموم شد. ببینیم بحث قولش یه طرفه، بحث خستگی به تن آدم یه طرفه. سوالم اینطور بپرسم، بعد 11 سپتامبر بود،
مسئله داستانی تیم ملی، حالا مردم آمریکا اینو با ایرانیا نه، نداشتن؟ توی اعزام واقعا وقتی ما رفتیم آفیسر خیلی راحت ویزای بچه‌ها رو صادر کرد. همراهای تیم، یعنی در واقع مربیا، رئیس فدراسیون و تیم و کامل به ما ویزاها رو دادن. ما رفتیم، اصلا یه تیم سکیوریتی خیلی قوی همراه تیم در واقع از فرودگاه ما رو اسکورت کرد تا هتل مسابقات. خیلی خوب برخورد کردن. حتی توی یه در واقع یه گرامی داشتی که برای اون جایی که این دوتا در واقع ساختمون بیلدینگ بود، تجارت جهانی. تجارت جهانی بود، حتی یه سرمونی هم اونجا گرفتن که ما یه دسته گل فرستادیم به عنوان اینکه ما اومدیم که در واقع ورزش رو گسترش بدیم، نه اینکه بابت چیز دیگه اینجا اومده باشیم که چیزی نسبت به ایران داده نشه. و خیلی خوب پیش میرفت. فقط متاسفانه اون روز فینال بختیار بچه‌ها نبود. فوق‌العاده. و سال بعدش المپیک رفتیم آتن. برای المپیک آتن. 2004. بچه آزاد که در واقع سهمیه‌ها رو آورده بودن، یه تیم خیلی قوی با تمرین عالی به اونجا رفت. ولی متاسفانه قبل از مسابقات علیرضا دبیر سرشونش آسیب دید که خب نمیتونستن عمل جراحی انجام بدن و علی آدمی بود که مصمم بود توی المپیک بعدیش طلای دوم بگیره و جاودانه بشه. خیلی زحمت کشید، مثل تمام بچه‌ها که همراه تیم بودن. هیچ کس واقعا کم فروشی نکرد. ولی متاسفانه شما خودتون میدونید یه بحثی مثل شونه و زانو دوتا مفصلی هن که بیشترین تحرک رو تو بدن دارن و نگهداری شونه در واقع با یک سری عضله و تاندونه به جایی وصل نیست. آسیبش 190 برگشتش به ورزش قهرمانی امکان پذیر نیست. اون آدم قبلی شما نمیشی. الان راجب حسن یزدانی عزیزم این اتفاق افتاد تو فینال، 5 دفعه گفتن کتفش از جا در اومد و دوباره جا زدن براش. آقای دبیرم قبل المپیک گفته بود کسی که کتفش آسیب میبینه دیگه سخته برگرده. واقعا یعنی هیچ جوره نمیشه برگرده؟ ببینیم برمیگردی ولی اون توان 100% خودتو نداری. دیدین یه حادثه تو اولین حرکت، یه تکون، شما دستت در اومد. عادی شما باید یه تزریق داشته باشی و اگر بیهوشت نکنن با درد فراوون باید این دست جا بیفته و نمیشه باش دوباره مسابقه داد. وای بالا اینکه شما 5 دفعه این حرکت اتفاق بیفته. یعنی حسن یزدانی شاهکار کرد در حقیقت. واقعا صد خودشو گذاشت. المپیک 2004 آتن راجع به علی دبیر پرسیدیم که گفتی برامون خیلی کشتی یه طرفه، اصلا خیلی صحنه تلخی بود از علیرضا دبیر که اونطوری باخت و به اون حریف روسش و حذف شد. عملا هیچ جوره انگار نمیشد که بشه اون اتفاقه. علی حیدری هم اولین کشتی خورد به کورتانیتزو. اون وزکشی کردیم آقای فتحی، جالب بهت بگم، وزکشی کردیم، دور اول خورد به کورتانیتزو. در واقع انگار هر چی بافته بود پنبه شد. برای خودش خیلی سخت. کورتانیتزه رقیب آقای حیدری بوده، 3 تا مسابقه، یکیش نیمه نهایی، 2 تاش فینال که حتی یکیش هم تو تهران بوده. آقای حیدری پشت سر هم، یعنی 3 سال پشت سر هم آقای حیدری رو شکست میده و اون سال تو المپیک دور اول میخورم. من دور اول خوردم به هم و برگشتیم تو دهکده. اولی که تقریبا یک ساعت و نیم منصور خان داشت باش صحبت میکرد، یعنی از نظر روحی روانی واقعا میخواستم برش گردونن. علی واقعا سرد شده بود. ما تا پاسی از شب داشتیم فقط تو دهکده راه میرفتیم که من گفتم علی بریم بخواب، برو استراحت کن. چه فرق میکنه شما دور اول بخوری به کورتانیزه یا فینال بخوری؟ بالاخره باید ببریش. اگه مدال میخوای، کسی که 26 تا مدال بعد از انقلاب داره آدم کوچیکی نیست. اون جایگاهی که داشتن، اون زحمتی کشیده بود، از کجا به کجا رسیده بود، واقعا توی ویترینش یه دونه مدال المپیک هم داشت. و علی فرداش رفت و واقعا با توصیه‌ای که منصور خان برزگر بهش کرده بود در رابطه با مدل زیر گرفتنش از کورتانیتزه. من یادمه چیزی که بودش، آقای کورتانیتزه قدش 1.70 خورده، آقای حیدری 1.85. آقای حیدری زیرگیری میکرد، کورتانیتزه خیمه میزد. آره بعد همونو خاک میکرد و آره امتیازه رو میگرفت. ترسی وجود داره علی آقا، خدا نکنه آدم به یه نفر 2 دفعه 3 دفعه پشت سرم ببازه. خیلی دیگه میشه سخت برگشت اونو برد. مثل حسن یزدانی و تیلور. ببینین اگر تیلور میومد میبرد
قانون این بود که زورش یه جاهایی بعضی ما میچربید، ولی در واقع ذهنی حسن آقا یزدانی نمیتونست ببرتش و این از نظر فنی خیلی فنی تر از اونه، از نظر آماده جسمانی با هم برابری میکردن، ولی از نظر منتالی خیلی اون آدم از بالاتر داشت نگاه میکرد و انرژی رو داشت. الان میگین آقای منصورخان برزگر خیلی کمک کرده علیرضا حیدری رو که کورتانیتزه رو چطور ببره، یعنی این خلأ تو تیم ملی کشتی هستش. پس از چه نظر؟ از نظر اینکه یه مربی باشه که کوچ کنه، بتونه از لحاظ اون منتالیه کشتیگی رو آماده مسابقه کنه. علی آقا ما مربیای خوبی الان تو کشتی داریم، مدیرای خوبی هم داریم، ولی یک نفر آدم که بیاد و انقدر با بچه ها از همه لحاظ نزدیک باشه، بچه‌هایی که خودشون دارن بزرگی میکنن، اون آدم بزرگ هر کسی رو نمیتونه قبول کنه. ممکنه کسی بیاد کنارش قرار بگیره خیلی بزرگ باشه، ولی قبول کردن اون آدم. یه جمله خیلی جالب منصورخان داره، میگه که آقا اگر میخوای به یه نفر اقتدا کنی، حتی به یه چوب اگه اقتدا میکنی تا تش باش برو. یه چوب هم میتونه مربی خوبی باشه، ولی بعد شما قبول کنی که اون چوب مربی خوبیه. بله. اینا که الان هستن واقعا مربی خوبی هستن. یعنی خود آقای کاوه، من از 99 ازبکستان با ایشون کار کردم، هم مدیر خوبیه بله. در کنار تیم و هم تیمو خوب جمع میکنه واقعا. بله. ولی آقا بعد اون یه نفر با شما این در واقع همگونی رو داشته باشه که با هم بخونید، مثل رحمان عموزاد و آقای تقوی که میگفتن خیلی با هم مچ دارن. بله. بریم سمت همین آتن. آقای علیرضا حیدری اومد کورتانیتزه رو برد. از اون برده بگو برامون. چه بردی بود که علی واقعا دیگه سر از پا نمیشناخت. یعنی واقعا ما مدال رو برای علی گذاشتیم کنار، کاروان ایران روی طلای علی حیدری واقعا حساب وا کرد. و اگر اون، به نظر من این کشتی دوم سوم بود، یه جایی رسیده بود که علی قبول میکرد این آدم هم مثل همه برده، نه اینی که به قول خودمون قول چراغ جادو رو اول اومده شکستش داده. با این شکست دادن این آدم، علی واقعا فکر میکرد که تموم شده است کشتی، انگار فیناله. همون چیزی که ما بهش اینو القا کرده بودیم، منصورخان باهاش صحبت کرده بود که آقا اینو ببر، بقیه رو که طبق معمول همیشه داری میبری. اصل مطلب این آدمه. حالا درسته اینا در نظر بگیرین کشتی المپیک کشتی جهانی نیست. حتی اگر در 100 باشین، کسی که المپیک بتونه کشتی بگیره باید فراتر از یه آدم عادی باشه. بله. اومد توی نیمه نهایی فکر کنم به آقای ابراهیموف ازبکستانی باختش. 2 تا 3 امتیازی داد. سه امتیازی اول واقعا پوان نداشت، ولی 3 امتیازی دوم واقعا این پوان نداشت. واقعا اون ناداوریه کردن در حقش. ببینین یه جایی که 50-50 میشه دیگه، هر کس تو فدراسیون جهانی ارتباطات بهتری داره یه نیم نگاه قشنگتری بهش میشه، میتونن ندن و میتونن بدن. و علی حیدری 5-6 باخت. کشتی سوم چهارمی رو گفت من نمیرم مسابقه، یعنی واقعا دلش هم نبود. یه مسابقه هم ازش دیدم که با آقای کورمیر آمریکایی، الان یکی از خفنای ام ام ای آمریکا هم شده، الان میره مسابقه بده، میگه اصلا دلم نبود مسابقه بدم و عقبم بود 1-0. آقای برزگر میگه یه جا گفت بر من برو مسابقه بده. گفت برای من برو مدال بگیر، خود دوست نداری بگیر نگیر، این مدال برای من بگیر. و علی واقعا این کار کرد. یعنی وارماپی که پشت داشت تو در واقع تو اتاق پشت انجام میداد، اصلا نمیخواست بره کشتی بگیره، اینقدر خیلی براش عادی شده بود. یعنی براش مهم نبود سوم چهارمی، اصلا باور نمیتونست بکنه با اون زحمتی که کشیده بود. ولی خب خدا رو شکر برگشت به کشتی و نتیجه گرفت که این پازل ورزشیش تکمیل بشه. حالا یه سوالی هم کنم، آقای دبیر از چه سالی شما با آقای دبیر حالا بودین تو اردوهای تیم ملی؟ 1999. 99. از اون موقع هم همین روحیات و همین داستانای اعتقادی و اینا رو داشتش؟ آقای دبیر از همون اول همین اعتقادات رو داشته و هیچ گونه فرقی نکرده، همین بوده، برای خودش در واقع زندگی کرده. اعتقاداتش به در واقع
امامان و خدا و نماز خوندنش همین بوده که الان هست. یعنی اون موقع هم این نماز اون موقع خوندن نمازشو میخوند. اون موقع اگر پنجشنبه جمعه بچه شهرستانی یا بچه که تهرانی بودن میرفتن خونه برای استراحت، علی میموند استراحتش تو اردو میکرد که این وقفه‌ای بین دوره تمرینیش نیفته. یعنی اینقدر دیسیپلین داشت واقعا خودش رو وقفه کشتی میکرد از همون زمان. یه فیلم بچه‌های ما گذاشتن راجع به کمپ تیم‌های ملی کشتی، فکر کنم خیلی با زمان شما فرق کرده باشه. اونجا ما میومدیم همه رو به هم بچسبونیم، شاید بتونیم یه نتیجه بگیریم. الان واقعا از حق نباید گذاشت. همه چی کنار هم قرار گرفته که تیم موفق بشه. ما میخواستیم تمرین کنیم، میرفتیم مجمع انقلاب، آکادمی ملی المپیک دوشک انداخته بودن، میومدیم وزنه رو یا باشگاه خود من میزدیم یا میرفتیم یه باشگاه سر سئول، اون موقع باشگاه رشد بود اونجا بود، راسپینا فکر کنم. راسپینا بود یا همون رشد. بله. تو اون خاکیه همون زیر میرفتیم اونجا تمرین میکردیم. استخ میرفتیم یه جا دیگه، مجموعه وجود نداشت. خوابگاه نصرت مجموعه انقلاب ما زندگی میکردیم، تو خود مجموعه انقلاب گوشش. ولی الان شما دارید میبینید پیست تارتان بیرون رو دارن، استخر رو دارن، سینما رو دارن، اتاق گیم رو دارن، یعنی کسی نیازی نداره بیرون بیاد. یعنی بیا تو رستوران، ما غذاها زوری با زور و ضرب سرمربی و سرپرست یه غذایی که یه گروهی اومد و قرارداد بسته و غذا رو بده، غذا رو میگرفتیم. این نبود که شما بری اوردر بذاری سفارشت بیاد جلو غذای خاص باشه که به درد بخور باشه، نه. ولی الان به نظر من کاری کرده که هیچ کس نمیتونه ایراد بگیره. واقعا سنگ تموم برای کشتی گذاشته. تو لحاظ رفتاری و برخوردی که فکر کنم این جوابش برای هممون مشخصه. تو لحاظ مدیریتی آقای رسول خادم رو شما پسند میکنی به عنوان رئیس فدراسیون یا آقای دبیر؟ صادقانه بهم بگو. میدونم با دوتاشون هم رابطه خوبی دارین. ببین بحث اینه که عملکرد کدوم شما بیشتر عملکرد بحث اینه که الان آقای علیرضا دبیر رئیس فدراسیونه. اون زمان آقای رسول خادم هم رئیس فدراسیون بود هم سرمربی بود. این یه مقدار کارو سخت میکنه. مجبور بود چون دوست داشت تیمش نتیجه بگیره، زحمت خودش هم میکشید، ولی خب یه جا آدم کم میاره دیگه، نمیتونه جای همه کار کنی که. ولی الان چیدمان جوری که هر کس سر جای خودشه. حالا ممکنه یه جاهایی من و شما یه نشستی داشته باشیم، به یه نتیجه مشترک برسیم، اون انجام بشه. همونجور که آقای دبیرم مطمئناً با نشستی که با سرمربی میذاره، به خاطر که خودش مدالدار المپیکه، میتونه یه جاهایی بیاد دخالت، که نمیتونه بگیم گفت نظر خودشو بده، و چون میتونه نظرشو ثابت کنه کار انجام بشه. اون زمانم به چه خودشو داشت، الان به چه خودشو داره. ولی به نظر من اگر هر کی از سر جایگاه خودش قرار بگیره، جواب خیلی بهتری گرفته میشه ازش. ممنونیم ازتون که اینقدر راحت صحبت میکنی. شما دکتراتون تو چه رشته‌ای آقای نیکبخت؟ من فوق لیسانسمو تربیت بدنی فیزیولوژی ورزش گرفتم، دکترامو تربیت بدنی در واقع زیر شاخه مدیریت ورزشی. مدیریت ورزشی. 2 تا فدراسیون ما داریم که 2 تا قهرمان المپیک دارن، سمت دارش هستن، فدراسیون تکواندو و کشتی دیگه. همه مدال‌ها هم و جودو. بله. حالا جودو که قهرمان المپیک نیست رئیسش، ولی حالا آقای هادیسایی و آقای علیرضا دبیر یه نتیجه خوبی گرفتن. به نظرت میتونن ورزشی‌ها اداره کنن یا نه؟ روابط سیاسی که حالا آقای سایی و آقای دبیر به واسطه حضور تو شورای شهر داشتن خیلی کمکشون کرد. ببینین، روابط ممکنه امکانات به شما بده، ولی روابط نمیتونه ورزشکار رو قهرمان کنه. استمرار تو کار، آقای سایی با اومدنش در واقع همون حالا، ببینین کسی که ورزشکاری که خودش اون دردارو کشیده، مطمئناً خیلی میتونه کمک کنه. تا منی که از بیرون بخوام برم الان فدراسیون مثلا تنیس روی میز بشم، مثلا مربی بشم، رئیس فدراسیون، اون کاری که کسی که تو اون رشته بیاد انجام بده، مطمئناً جواب بهتری میگیره. دم شما گرم. و صحبتی راجع به المپیک گذشتمون، بچه‌های آزاد و فرنگی. به نظر من باید یه خسته نباشید به آقای دکتر تیم فرنگیمون، آقای حسن رنگرز بکنیم. واقعا یه کادر بدون حاشیه کنار هم چیند، زحمت خودش رو کشید و به نتیجه که باید رسید.
آزادمون خیلی نتیجهش خوبه. ببینید دنبال رنگ مدال نباید باشین، دنبال نتیجه خوب باید باشین، چون شما یه دونه در واقع رنگو میتونید تو صدام ثانیه عوض کنی. اصل نتیجه است. تیم 5 نفره آزاد که رفت نتیجه خودش رو گرفت. حالا ممکنه توی یه حادثه زمانی مثل 120 کیلو، مثل 65 تا این عوض بشه، رنگ مدال عوض بشه، ولی نمیشه از کنار زحماتی که برای تیم کشیده شد. رحمان عموزاد زحمت کشید تا فینال رسیدنش، 3 تا مسابقه خوب گرفت که با 10-0 برد. 120مون شما دیدین زحمت رو کشید، ولی کشتیگیر گرجستان آدم دست و پا بسته‌ای نبود که بخواد بیا خیلی راحت به این بوازه بره و به نظر من جفتشون جای تقدیر دارن. بله. و همش برمیگرده جناب فتحی، واقعا دارم بهتون میگم، یه تشکل خوبی که کنار هم قرار گرفت، همه دست به دست هم بدن که نتیجه بگیرن. نمیشه گفت چون روسا نبودن این اومد نتیجه گرفتن. نه، روسا همه پخش و پلا شدن، همه برای جایزه کشتی گرفتن. بلغاره روس بود، سن مارینو روس بود، یونانی روس بود، حسن یزدانی روس. اصلا این در نظر نگرفتیم. و یه نکته که باید واقعا بهش اشاره کرد اینه که خیلی از برای بچه‌های تیم ملی‌های کشتی، حالا چه آزاد چه فرنگی، زمان آقای خادم تو تیم‌های پایه استعدادشون کشف شد. اومدن مثلا هادی ساروی، تنها کسی که اون موقع تو تیم‌های پایه نبوده فکر کنم سعید اسماعیلی فرنگی بوده که اول شده، ولی بقیه بچه‌ها از زمان آقای خادم اومدن تو تیم‌های پایه، حالا رشد پیدا کردن، اومدن بالا. اینجا واقعا بعد از آقا رسول جهان پهلوانمون هم یاد کنیم. شما هم در نظر بگیرین آقای اسماعیلی پارسال اومد جوان اول شد. بله. امسال اومد آقای بویری، آقای ملک محمد بویری که سرمربی خوزستانه و الان در کنار تیم جوانان دارن اعزام میشن به مسابقات جهانی. آدم زحمتکشی که شاگرد مثل ایشون زیاد داره، چون میدونه خوزستان مهد کشتی فرنگیه. بله. و در کنار اون اندیمشک و ایزه اصلا خیلی زحمت کشیده براشون. دم شما گرم. از بحث کشتی لفت بدیم بریم بدنسازی و مس المپیا. آقای نیکبخت با ارگانیزیشن MPC IFBB پرو که حالا مستر المپیایی که از این شاخه هاشه خیلی رابطه خوبی داره و ما میخوایم خیلی سوالا رو ازش بپرسیم. چرا اینا هم جدا شدن؟ IFBB و MPC از بعد از 2010 کمپانی IFBB پرو لیگ امریکا، اینو به شما بگم اصلا چیزی به نام فدراسیون وجود نداره. نه IFBB پرو لیگ فدراسیونه، نه IFBB فدراسیونه. پس آقا IFBB که میگه من کنگره دارم، کل رئیس فدراسیونا رو دعوت میکنه، مثلا مجمع میذاره سال به سال، این همه الکی؟ یعنی الکی نیست. شما میتونید برای خود تشکل بچینی. شما میتونید یه کاری که 2 نفر انجام میدن 10 نفر انجام بدی، دلت میخواد اینطوری انجام بدی و دورنمایی که داری بهش نگاه میکنی طبق اون میچینی. آقای رافائل زمانی که اومد به عنوان نماینده بخش آماتوری IFBB پرو لیگ توی اروپا و آسیا شروع به فعالیت کرد، چیدمانش رو شروع کرد. همون زمان رفت با وادای صحبت کرد، همون زمان رفت با کمیته ملی المپیک دنیا صحبتی کرد، ولی صحبت کرد، به نتیجه نرسیدن. چون اینو باید قبول کرد که بدنسازی با اون زوایایی که داره، با اون روشایی که برای آمادگی سازی داره، نمیتونه تحت پوشش کمیته ملی المپیک دنیا باشه. حتی سنگ نوردی میبینین امسال آوردن، بله، ولی نمیتونن بدنسازی رو بیارن. خب اینا با هم بودن تا 2018 که جدا شدن. دقیقاً. دلیلش چی بود؟ ببینید ما هم همخونی ندارن. در واقع هر IFBB کار خودش رو میکرد، فقط تیکه آخرش رو میمد کارت رو از IFBB پرو لیگ میگرفت و میداد دست ورزشکار. مسابقاتش دست خودش بود. هر حادثه همچین چیزیه. ببینید هر حادثه اتفاق میافتاد، باستر گسترش، هر حادثه اتفاق میافتاد توش غیر قابل پیش بینی، ولی پیش بینی شده از قبل. راحت بخوای بگی؟ راحت بگیم که میشه خیلی مقاما رو توش در آورد. چیدمانو شما نمیتونی توی IFBB پرو لیگ بیای نفر سوم بکنی نفر اول. تو IFBB میشد، ولی IFBB میشد. و یعنی فساد رافائل هم که دلایلش بوده. پس این جداییه. ببینید شیطونیای رافائل، شیطونیای اطرافیان رافائل. بالاخره خودش هم خبر داره. چه خبر دیگه؟ ببینید شما الان در نظر بگیرین، مثلا میگم توی مس المپیا داریم میبینین سالی که 2023 که هادی اومد دوم شد،
امتیازا به نظر من 60-40 بود. یعنی شما هادی بودی تو باید، من سالن؟ اونجا بودم، هادی باید اول میشد. ولی یه جاهایی کسی که صداش بلندتره بهتر دیده میشه. الان آقای حسین کریمی توی امریکا داره مسابقه میده. چرا اومد مسابقه آخر اول شد؟ بگیم ما خلوت شده؟ نه، مسابقات آیفی پرولیگ بخش حرفه‌ایش هیچ وقت خلوت نمیشه. توی فیزیک پروش شما نمیتونی مسابقه زیر 15 نفر تا 20 نفر پیدا کنی تو داخل امریکا. بیرونی هم که میبینید چه خبره. ولی وقتی دیده بشی یه جور دیگه نگاهت میکنن، میان مقایست میکنن با مسابقه قبلی. یعنی اون صحبتی که درک لانسفورد خیلی پول سازتره برای مس المپیا دلیل قهرمانیش. باید شما تبلیغات داشته باشی. کلا زمانی که آقای هادی چوپان اومد زحمت کشید اول دنیا شد و اون حادثه آفرینی کرد، از بعد از اون فقط رفت توی باشگاه و شروع کرد تمرین کردن. آره برای بدنش صد خودش رو گذاشت، ولی برای فدراسیون جهانی چی گذاشت؟ کسی که مستر المپیا میشه باید این مثل رونی کولمن، مثل فیل هیتز، باید این صدا بلند باشه که اون کمپانی صداش بیاد بالا. هادی خان فقط یه دونه انگلیس رفت، 3 روز یه دونه کارگاه بود، رفت و برگشت، هیچ جای دیگه نرفت. خب ولی الان امسال اینجوری دقت بخوای کنید، حساب کنی که الان درک 20 تا نمایشگاه تا فیبا آلمان هم رفته براشون. 100%. شما دقت کنید همین الان تمام پستایی که آقای چوپان میذاره آیا تعدادش با تعداد سال قبلش یکیه؟ نه. شما هر روز یه پست میتونید ببینید که خود آیفی پرولیگ یا مستر المپیا خود در واقع استوری یا پست هادی رو داره ریپوست میکنه، داره نشونش میده. باید اینا رو ببینین که من آدم عادی که میخوام برم مسابقه رو ببینم، یا برم از 3 ماه قبلش کارت وی آی پی بخرم، یا برم لاین اپ 3 ساعته وایسم یه تیکت بخرم برم مقدماتی ببینم. 3 ساعت وای میستن تو صف. شما مسابقه‌ای که 9:30 صبح میخواد شروع شه، 9 سالن باز میشه، از 7 لاین اپه. بلیت داشته باشی تو یه صف وای میسی که بخوای بری داخل، بلیت نداشته باشی تو یه صف دیگه وای میسی که یعنی بخری. مس المپیا اینقدر شلوغه؟ انقدر شلوغه. آقای فتحی 2 ماه و نیم قبل 3 روز باز شد وی آی پیش که از $750 شروع میشه، توی 48 ساعت سولداد شد، تموم شد، دیگه جا نمیتونی پیدا کنی. جایی که شما میری شماره خودت میشینی، نمیتونی هر جای سالن زودتر بری جلو بشینی، همچه خبری نیست. شماره داری، ردیف 7 ABC مال شماست، باید رو صندلی خودت بشینی. نشینی همون خالیه، یعنی میان تیکت ها رو همه رو چک میکنن، شما سر جای خودت میشینی، نه اینکه قیمت فرق بکنه ها، ولی به ترتیب که فروخته میشه همونجوری 48 ساعت کل وی آی پی کل وی آی پی تموم شد. 3 تا لاینی که داشت. مسابقه چین بودین شما همین ام پی سی چند وقت پیش؟ فکر کنم من آقای هند رسا رفتم. بود، آقای هند رو رفتین بله. شما و بچه هم اونجا هم اونطوری که باید شاید موفق نبودن. متاسفانه نبودن. چرا ام پی سی تو ایران برگزار نمیشه؟ این همه متقاضی، چرا ما باید بریم ارمنستان؟ چرا باید بریم گرجستان؟ چرا باید بریم دبی؟ چرا باید بریم کشور اطراف که بتونیم مثلا بریم چین، بریم هند، برای اینکه جواز مس المپیا بگیرن بچه‌ها، کارت حرفه‌ای بگیرن؟ یه چیز جالب بهتون بگم، پروموتورای در واقع آیفی پرو لیگ معمولا از اون کشور انتخاب میشن که بتونن ورزشکارای خودشون رو بیارن توی مسابقه. یعنی مسابقه که مثلا توی چین برگزار میشه در واقع برای ورزشکارای خود چینه. شما مسابقات کره جنوبی دیدین، 90% بچه کره جنوبی هن. فقط ماییم که به دلیل مشکلات اولا ویزا، دوما نبودن مسابقه تو کشور خودمون، مجبوریم چمدونمون رو دستمون بگیریم هر جایی بریم که بتونیم یا کوالیفاید بشیم کارت پرو بگیریم، یا کوالیفاید بشیم برای مس المپیا. حالا بحث ویزا در آمدنش یه بحثه، اصلا گرفتن این سهمیه یه بحثه. ببینید ما توی ایران میتونیم مسابقه برگزار کنیم اگر فدراسیون وقت ما بخواد این کار انجام بده. اگر یعنی این نخواد مشکلی نمیشه. که آقا کمیته ملی المپیک گیر میده، وزارت ورزش نمیذاره، اینا فکر کنم در حد حرفه. ببینید یه چیزی به شما بگم، وزارت ورزش و کمیته ملی المپیک در واقع
تشکلایی رو قبول دارن که زیر مجموعه زیر مجموعه کمیته ملی المپیک دنیا باشه. الان طبق صحبتایی که از 2012 و 2013 شده به این نتیجه رسیدن که مثلا آقای رافائل چون با اونور یک صحبتی کرده، این تشکر آماتوریه، با وادا مشکلی نداره، تست دوپینگ میگیرن، در نتیجه اینا اومدن اونو قبولش کردن. همین در صورتی که به نظر من ورزشکار، به نظر منی که کار مدیریتی دارم میکنم، خودم 3 دوره مسابقه برگزار کردم MPC، 2 تا تو گرجستان و 1 دونه تو اربیل به عنوان کمک، همراهیشون که همه این کار انجام دادن. اصلا کار سختی توی ایران برگزار کردن نیست. حالا جالبه بدونین آقای نیکبخت سمینار مربیگری MPC برگزار کرده تو ایران، درست میگم؟ من البته پرسونال کلمه قشنگی نیست. تشکل ما تونست کاری بکنه که در واقع توی میدلیست، توی گرجستان، ایران و امارات متحده عربی کلاسای مستر کوچینگ، پرسونال ترینینگ، نوتریشن و فیزیکال تراپی رو برگزار کنه. یعنی پس یه ایونتی MPC بخواد تو ایران برگزار شه میشه، هیچ مشکلی نداره اگه کسی چوب لا چرخ نکنه. هیچ مشکلی نداره. خب چرا مثلا خب آقا فدراسیون برای چی نباید بگه آقا اصلا من پروموتر بره مجوز بگیره برگزار کنه؟ آقا یک نفر واسطه بذارن بره ارتباط بزنه. چون اینو به شما بگم، IFB پرو لیگ یه تشکلی که فقط آدماشو میشناسه، فقط فامیلی خودشو به عنوان باس میشناسه، به عنوان سرپرست انتخاب میکنه. کسی که روابط خوب داره و اومده ثابت کرده من با فدراسیون شما هستم و نمیرم از پشت خنجر بزنم. یه مثال خیلی کوچیک، همون کاری که مثلا میگم تو مسابقات قبلی آقای رافائل انجام داد، اینا گفتن خب چرا ورزشکار حرفه‌ای ما برن اون انجام بدن؟ الان چند تا کارت پرو بچه خود ما رو گرفتن سر ندونم کاری، سر ندونستن یه سری قوانین. حساب اینو بکنین دیگه. اینم همین مسئله. ما خیلی راحت الان میتونیم یه واسطه داشته باشیم بره صحبت کنه، فدراسیون چراغ سبز نشون بده در کنار مسابقه مستر یونیورس. چه اشکال داره یه مسابقه پرو کوالیفایر بذارن؟ کوتاه بریم جلو. یه دونه MPC تو ایران بخواد برگزار شه، اون مجوزشو داوراشو که بخوای ببری بیاری اینا چقدر میشه هزینه‌اش؟ مکس بین 50 تا 60 هزار دلار. 60 هزار دلار. همین مستر یونیورس خالی رو گفتن 120 هزار دلار فقط مثلا خرجای خورده خرجاش شده. 2 تا بحث در نظر بگیریم، بحث سالن، بحث مدیریت اون آدما. ببینید خب یعنی میگم با هزینه مستر یونیورس میشد میتونیم MPC پرو کوالیفایر توی ایران برگزار، یعنی MPC برگزار شه تو ایران که قهرمانش مستقیما جواز حضور تو مستر المپیا رو بگیره. یه پرانتز باز کن. خب پرو کوالیفایر یه بحثه، بحث پرو یک بحثه. آقا اصلا بحث پروش هم بحث پرو هر لاینش، کاتگوری پرو هم هر بذاری. کاتگوری رقم خودشه. چقدر مثلا؟ از بین 15 تا 20 هزار دلار هر بازم به کاتگوری. مستر یونیورس نمیرسه. یعنی هزینه مستر یونیورس برابره با این که ما مسابقه پرو تو ایران بزنیم، ورزشکارمون قهرمان شه تو کشور خودش، جواز مستر المپیا بگیره بره آمریکا مسابقه بده. 6 تا کارت به بچهای آماتوریمون بدیم و یکی از پروهامون بتونه تو هر دسته مستقیم بره. خیلی جالبه. 6 تا کارت حرفه‌ای داشته باشه مسابقه و کاتگوری‌های حرفه‌ای هر کدوم قهرمانش مستقیم بره مستر المپیا جواز بگیره. هزینهش برابره با مستر یونیورس. من هزینه اون رو نمیدونم، شما میدونین که میفهمید 120 تاست. نه گفتن 120 تا یه کوچولوشه، حالا خیلی بیشتر بوده هزینه ها. وای چرا واقعا خدا وکیلی حیفه جناب فتی. این هزینه‌ای که بچه‌ها میکنن، این پولی که از ایران خارج میشه میره بابت تیکتینگ، بابت هتل، بابت رنگ، بابت تمام این مسائل، چه اشکال داره تو کشور خودمون برگزار آقا بشه؟ من سوالمو اینطوری بپرسم، چرا باید شرکت کیمیا مکمل آقای فرشاد نحاس حالا با دوستاشون برن ارمنستان MPC برگزار کنن؟ چرا نباید تو کشور خودمون بگن آقا شما که داری اونور برگزار میکنی اینجا سالنش هست، ورزشکاراش هستن، برای همه هم راحت تره، چرا اجازه نمیدن بیاد داخل ایران برگزار کنن؟ ببینید شما دقت کنین تمام مسابقات این دوره برگزار میشه 70% ایرانیان. یعنی ما باید یه تیم ببندیم
بریم اونجا بخوایم یه مسابقه برگزار کنیم. هر کسی که ارتباط داشته باشه میتونه این مسابقه رو بگیره تو ایران برگزار کنه و این پول رو نذاره از این مرز بره بیرون. تا حالا صحبت شده با MPC برای برگزاری مسابقه تو ایران؟ من 2018 مجوز آزادی کاپ رو برای ایران گرفتم، برگه‌هاشم هست میتونم بهتون نشون بدم، ولی نذاشتم تو ایران برگزار کنم. آزادی کاپ، مجوز آزادی کاپ از MPC گرفتین؟ توی کلندر شما میتونین بریم ببینین به نام آزادی کاپ. به نام آزادی کاپ. خودم اسم روش گذاشتم با 6 تا پرو کارت برای آقایون فقط، توی اکتبر 2018، ولی نذاشتم توی ایران برگزار. فرشاد نحاس هم فکر کنم اون موقع، جناب مهندس نحاسم تقریبا 8 ماه جلوتر از من، یعنی ما با همون مجوز گرفتیم، ایشون یه دونه گرفت منم یه دونه گرفتم، ایشون هم نذاشتم برگزار ایشون کنم. تو چه زمان بندی بود؟ بهمن سال قبلش. بهمن سال قبل. و هزینه‌ش هم دادیم به MPC. هزینه‌ها بله سوخت شد. کی نذاش برگزار شه؟ ببینین همون کسی که دوست داشتن IFBB تو ایران بمونه. 2018 فدراسیون آقای پورعلیفر بود. زمان آقای پورعلیفر بود. آها، یعنی فدراسیون از اون موقع فدراسیون بدنسازی مختص الان نیست، از اون موقع نمیخواست MPC برگزار بعد شه. از جدا شدنشون دیگه نمیخواست IFBB پرولیگ تو ایران رشد کنه. و اون سمینار مربیگری MPC که برگزار کردیم، ببینیم اون مسئله جوری بود که در واقع وزارت ورزش و مدیران خیلی برخورد خوبی داشتن، چون تمام PDF از امریکا اومده بود، تمام اساتیدی که اون زمان اومدن تدریس کردن بزرگان در واقع دانشگاه‌های تربیت بدنی ایران بودن و کاری بود که چیزی که بعد با اون زمان با 500-600 دلار هر کسی بعد این هزینه رو میداد تا بره اونجا، اون موقع با 6 میلیون تومان کلاس برگزار شد، با 4 روز توی بزرگترین سالونی که در واقع به صورت بین‌المللی بود تو دانشگاه الزهرا، با حدود 290 نفر آدمی که بدنسازش 30% بود، 70%ش رشته المپیانا و مقامدارای رشته‌های دیگه بودن، چون در واقع شما مستر کوچینگ طراحی تمرین برای تمام رشته هاست. قبول کنید بدنسازی در کنار هر ورزشی نیازمنده که اونجا بچه که اومدن تمام طراحی تمرینایی میتونن بکنن که الان در سطح ملی دارن میکنن. یعنی اگه مسابقه MPC رو برگزار کنن، دوستان که حالا خیلی هم علاقه‌مندن به کلاس‌های بین‌المللی، کلاس بین‌المللیش هم MPCش هم میتونن برگزار کنن، یعنی اون از اون درآمدن واقعا نمیافتن. بله شما، من نوید یک کلاس خیلی خوب و خیلی زود به شما میدم تو ایران. کلاس MPC؟ بله، پرسونال ترنینگ MPC تو ایران. چه تاریخی؟ معلوم نیست. خیلی نگو آقا، نگو، الان جلوشو میگیرم، نامه‌نگاری میکنن این ور اون ور جلوشو میگیرن. پس یعنی این اتفاق قراره دوباره تو ایران بیفته، کلاس مربیگری MPC. الان قطعه یا نه وصله؟ نه داره والا خودتونه وصله. توی بله هم توی قبل از پایان سال 2024 تو ایران برگزار میشه. چه خبر خوبی واقعا. امیدواریم یه روزی مسابقهش هم برگزار شه. خیلی واقعا یه سری حداقل آرزو ماه دیگه تو بدنسازی هم این اتفاقه داره میفته. رافائل و MPC هم جدا شدن 2018. در واقع بخش آماتوری حتی تو خود امریکا هم در واقع آماتوریشو اکیپ خود آقای رافائل میاد داوری میکرد. MPC که میگن یه شرکتیه تو خود آمریکایی، یعنی چی؟ ببینین اصلا نه MPC که در واقع نشنال فیزیک کمیته است، نشنال فیزیک کمیته در واقع بخش آماتوری فدراسیون IFBB پرولیگ، یعنی کمپانی IFBB. بعدش که جدا شد چی شد؟ جدا شد MPC شد MPC وایت وورد، یعنی مال کل دنیاست آماتوریش، حرفه‌ایش هم که IFBB پرولیگه و آقای رافائل IFBB شو نگه داشت، این ورش هم کرد الیتس. ولی خب MPC هم اونور. مستر المپیا هم جوازشو فروختن. مستر المپیا در واقع مال کل کمپانی IFBB پرولیگ بود که اون موقع که جو ویدر و بن بیدر بودن و آقای وود و در واقع این تشکل با هم کار میکردن. بعد از فوت اون دوتا برادر در واقع رئیس فدراسیون کمپانی IFBB پرولیگ شد آقای جیم منیان که ایشون اومدن در کنار آقای وود و خانواده در واقع ویدر که کنار هم قرار گرفتن که سهم آقای ویدر رو خریدن
و در واقع کمپانی اومد زیر مجموعه آقای وود و برگزاری کاملش با AFP پرو لیگ. مس المپیا به نام آقای جک ووده. بله. و برگزاریش دست کامل AFP دست پرو. AFP پرو لیگ. و اینو به شما بگم، آقای جک وود چی کار است؟ ایشون مجله فلکس مال ایشون بود. فلکس مگزین. بله. و چون معتبرترین نشریات بدنسازی دنیا. در واقع میشه گفت قوی ترین آدم توی رسانه بدنسازی دنیاست. یه رسانه‌ای الان رئیس مس المپیا شد. بله. بعد این آقای دون سالمون در واقع مدیر ایشون هستن. یعنی دبیرشه بخوام ایرانیش کنی. نه دیگه، میشه نایب رئیس. نایب رئیس ایشون. و اینو در نظر بگیرید. آقای جیمانیان چی کاره بودن؟ حالا جیمانیان تو تشکل قبلی جزو هیئت رئیسه بود، ولی خب رئیس اصلی در واقع بنبیدر و جو بیدر بودن. و داوراشو ام پی سی نمیذاره مثل آی اف بی اینقدر زیاد شه گسترش. فقط داور زیاد داره. ما تو ایران داریم. داور زیاد داره، ولی بحث اینه که شما وقتی میرین از اول از ایالتی شروع میکنین داور میشین، یعنی نشنالین، فقط مال داخل هستین. باید 4 سال بگذره بیاین تو یکی از مسابقات پرو زیر نظر یکی از سرداورا تست جاج بدین، اون موقع بتونین پرو کارت در واقع پرو بشین که بتونین اینترنشنال داوری کنید. ببینید این مدلی هم نیست. الان شما دقت کنید تمام مسابقات AFP پرو لیگ داورا رو توسط خود فدراسیون جهانی و توسط در واقع پروموتر انتخاب میشن و میبینین همه دارن داوری میکنن، هم هزینه هاشون رو میگیرن، هم تیکتینگشون رو میگیرن، هم 3 روز خورد و خوراک و همه چی رو دارن و داور خوشحال از داوری کردن. اینطوری نیستش که 50 نفر بیان بشینن، داور یا 5 نفره یا 7 نفره تو مسابقات اینترنشنال. حالا اونجا که بقولش اصلا فرق میکنه. فوق العاده. راجع به مس المپیا بازم ازتون سوال دارم. این جایزه مردمی که چند دوره هم هادی چوپان عزیز گرفته، جایزه مردمی چجوری انتخاب میشه؟ ببینید دوره مقدماتی که جان فتی تموم میشه، میان در واقع یه بحث اینترنتی که شما میتونین رای بدین برای دور مقدماتی. بعد از مقدماتی یعنی 10 نفر فینالیست مشخص شد شما میتونین رای بدین. رای کسایی که تو سالن هستن شروع به جمع‌آوری میشه و هر کس رای خودشو تکست میکنه. نمیشه مثلا لینکشو بدم ما از ایران مثلا رای بدیم؟ میشه رای داد. آخه فقط مختص مردم تو سالن یا نه همه میتونن رای تکستی که آقا تکست اگه برسه دیگه، اگر برسه که اونجا بشینه توی سایت بشینه، چون یه لینکه، با اون لینک میشه این کار کرد. خیلی عالی. امیدواریم که امسال مس المپیا بچه‌های ایران بتونن ویزا بگیرن برن مس المپیا و اینکه هادی چوپان عزیز دوباره قهرمان شه، پرچمداری کنه. کیفش برای ماست. قهرمان مردمی که 100 خودشه و امیدواریم قهرمان مس المپیا سنگین وزن امسال دوباره هادی چوپان عزیز بشه و با اون ساندوی خوشگل پاشه بیاد ایران دوباره. آقای نیکبخت، راجع مس المپیا خیلی صحبت هست که آقا یه مسابقه در حد المپیک تو رشته‌های دیگه انقدر بزرگ، اسپانسرهای فوق‌العاده داره و قهرمانیش خیلی فوق‌العاده است. آقای یه پادکستی چند وقت پیش اومده بیرون، فکر کنم آقای هانی رامبود و بقیه دوستان صحبت میکردن، گفتن فقط ورزشکار ایرانی باید اسپانسرش آمریکایی باشه بتونه ویزا بگیره. این چقدر درسته؟ ببینیم بحث اسپانسری که بحث ضمانت ورزش سالیانتونه، یه بحث ضمانت در واقع ساپورت کردن تو اون تایمی که تو مس المپیا هستیم و برگشت شماست. اصل مطلب برای دادن ویزا اینی که یکی ساپورت کنه، هزینه‌های شما رو بده و بعد از اون مهمتر از اون که شما برگردید. برای همین میان بعد شما پروسه میرین توی سفارت باید یه چیزی نشون بدین که میخوایم برگردین. هادی خب بالاخره هادی که اصلا بحثش جداست، ولی متاسفانه در حال حاضر اصلا خبرهای خوبی نمیشنویم. 2 تا از اون 5 نفر ورزشکار ایرانی که امسال جواز گرفتن، هادی چوپان که جدا، 2 تاشون ریجکت شدن. هنوزم به رفیقای فوق العاده صمیمی منم هستن، گفتن آقای فتی فعلا اصلا علی نگو، شاید بخوام یه کاری کنیم دوباره وقت بگیریم بریم سفارت و اینا. اصلا خبرهای خیلی تلخی میشنویم. من وقتای اون 2 تا آدمو خودم گرفتم براشون.
نمیگم اسمش. نه من اسمار کار ندارم، چون ما پیگیری مسئله هستیم که سریعتر وقتای بعدی رو براشون بگیریم. خب چون یه بار یکیشون ریجکت شدن دوباره میتونم اصلاً برم. امریکا تنها جاییه که شما بگیر فردا صبح دوباره برو تو سفارت، وقت داشته باش، هیچ مشکلی نداره. مثل اروپا نیست ریجکتت کنم، میگن آقا شما صلاحیت گرفتن ویزا نداری، همون موقع بهت میگن، همون لحظه به شما بهروز تابانی چرا یه سال میگن پندینگ ویزاش، نه ریجکت شده نه تایید شده. ببینید شما وقتی که میری تو اف بی آی چک، تقریبا 90% مردم میرن تو اف بی آی چک. وقتی میری تو اف بی آی چک میان بررسی میکنن. حالا ظرف 6 ماه، یعنی ظرف 180 روز باید جواب شما رو بدن. یه سوالی ازت کنم، آقای عراقچی عضو هیئت رئیسه فدراسیون الان جز لیست آقای پزشکیانن به عنوان وزیر امور خارجه. آقای عراقچی نمیتونه کمک کنه به بچه‌ها با رایزنی که با بخش در واقع با بخش ورزشی اونجا بکنن؟ آخه خب ما ایران و آمریکا که چجوری میخوام با هم تو ورزشی مشکلی نداریم ما با هم. من میدونی صحبتم چیه؟ میگم چرا بهروز تابانی قهرمان دبی پرو شده، میلوس مربیش بغلشه، وحید اکبرزاده، نمیدونم فرشاد نهاز، بقیه هستن، به جای اینکه کیف قهرمانیشو کنه چرا باید بیاد درخواست کنه آقا تو رو خدا به من ویزا بدین؟ ورزشکار ما رفته جواز گرفته، آقا چرا نباید خیالش راحت باشه مثل همه جای دنیا؟ اصلا آقا اسپانسر و پول و اینا شده، اونم خودشون دارن زحمت میکشن. چرا یه ورزشکار 2 سال جواز میگیره نمیتونه بره؟ جعفر قفارنژاد اونجا، میگم اصلا خبرهای خوبی ما از ویزای بچه‌ها نشیدیم فعلا. امیدواریم که نمیدونم اصلا چی بگم، خودمونم نمیشه جاشون بذاریم. ما طرف این همه زحمت کشیده، جواز مثل المپیک کلا 20 نفر میگیرن تو سال تو هر کاتگوری، یکی از اون 20 نفر ایرانیه. خب آقا من میگم آقای عراقچی که تو هیئت رئیسه فدراسیونه الان اگه وزیر امور خارجه شه، چرا فدراسیون نباید کمکشون میتونن کنه؟ رایزنی کنن و براش شما عضو کمیته حرفه‌ای بودین، من یادمه یه سمتی برات زدم، شما کاری کردین برای بچه‌ها؟ ببینین 2 تا بحث مختلفه. ما ببین من اینو بگم، کمیته حرفه‌ایایی که بگه الیت برو آی اف بی رو پوش میکنم کلا باید بریزیش دور، یعنی به قول مجید سعیدی کلا کنسله. ببینید کمیته حرفه‌ای‌ها مال حرفه‌ایای کارت پرویی نیست. آقا پیمان ماهری پور 2 ساله میخواد بره رکورد لیفت دنیا رو بزنه، چرا براش ویزای انگلیس در نمیاد؟ به همون دلیل کل مدارکشو من بردم اونجا. باید از 3 ماه جلوتر تنها سفارتی که شما باید بالای 10 هفته مدارکت اونجا باشه سفارت انگلیسه. مدارک آقای پیمان خانم من بردم پارسال، متاسفانه نرسید به اون تایم. حتی اگر یه اسپانسر پیدا میشد آدمی بود که بره ویزاشو بگیره برگرده، خیلی دیر شده بود. چه فدراسیون براش نمیکنه؟ ببینین این بحث که چرا نمیکنه رو من نمیتونم جوابگو بشم. من میتونم از طرف خودم خب چرا مثلا آقای کاوه درودی رفیق نزدیک شما چرا استعفا نمیده؟ بگه آقا من رئیس کمیته حرفه‌ای شدم، مثلا 5 تا هادی چوپان و جابری و تابانی و قفارنژاد جدا، بگه آقا من ویزای پیمان ماهری رو در نیاوردم استعفا میدم. من اصلا الان رابطمون هم زیاد خوشایند نیست با پیمانا، شاید یه وقت هم ناراحت باشه، ولی بابا 2 ساله میخواد به رکورد لیفت دنیا رو بزنه، چرا کمکش نمیکنه فدراسیون؟ فدراسیون؟ من یه سوال از شما دارم. الان آقای تابانی یه اسپانسر خوب داره، 2 تا اسپانسر خوب داره، هم آقای فیزینان هم بچه‌ای که اصلا آدم ایرانی کار ندارم. اون شرکت خارجی که الان اسپانسر ایشونه ترک، حالا هر چیز هست، اون اسپانسر 100%. چرا آقای کلاسیک فیزیکار ما که آقای وحید باطبه، نه علی فولادوند، آقای فولادوند فکر کنید چجوری قبولش کردن؟ با اسپانسری که داشت و اینه به اونم میزنه یعنی بلک اسکول، اون دفتر داخل امریکاش تقابل این مسئله رو کرد که اگه ایشون بیاد کل هزینه هاش با ماست. ببین خیلی ساده است، سخت نیست این مسئله رو گرفتن. الان یه اسپانسر خوب پشت اسم بهروز تابانی است، یه در واقع یه کوالیفاید شده که مثل المپیا بره. 0 تا 100 شو الان شرکت کیمیا مکمل داره ساپورت میکنه. آقای علی فیضی اینا هم خیلی دارن کمک میکنن. آقای علی فیضی خب میگم من چیزی که میبینم و توی مدیای مخصوصا شما
دارین انقدر نشونش میدین و بولدش میکنین، این مقوله است که بیشتر خب داره کمکشون میکنه. اینا خیلی مهمه. ولی بحث اصلی که الان پرونده آقای بهروزتابانی از پارسال مشکل داره. چه مشکل؟ ببینین باید به شما بگن میدیم یا نمیدیم. هنوز نگفتن. خب دارم میگم یه مشکلی تو پرونده است که دست خودش هم نیست. باید این جواب از طرف در واقع NYC یا در واقع امور خارجه امریکا اعلام بشه که این بتونه یه بار دیگه حتی شرکت آقا بگن نمیدیم، اشکال نداره، بگن نمیدیم، با این مدارک هر جا بره دوباره ویزا میگیره. اینو اعلام نکردن، دست کسی نیست بتونه این کار انجام بشه. و درباره بقیه شما درست میگید. تو اون پادکست گفتن که باید یه اسپانسر آمریکایی، یعنی یه شرکت آمریکایی پشتشون باشه، یه شرکت تاثیرگذاره. پس 100% یه یعنی شرکت قوی. سوای هادی چوپان عزیز که افتخارمون جدا، علی فولادوندم چون بلک اسکول تو آمریکا شعبه داشته. تا اونجا که من شنیدم. خب خیلی عجیب شد واقعا. یعنی ورزشکار ما الان سوای جواز المپیا باید دنبال ماشه یه اسپانسر آمریکایی بگیره. اصلا بحث امریکایی نیست، بحث یه اسپانسر قویه. الان ترک اسپانسر بسیار قویه که اسمش روی بهروز تابانی هست. الان بهروز تابانی اگر به هر دلیلی چه بگیره چه نگیره آزاد بشه که بتونه، اگر گرفته که بره، اگر نرفته دوباره اقدام کنه دوبارهش میدن. قول بهتون میدم بهش میدن. امیدواریم واقعا. به خاطری که اسمش واقعا داره بولد میشه، به خاطری که تبلیغات وسیعی روش شده. 2 تا هم مسابقه با کیفیت اومدن. 100% دبی پرو 2 سال دیگه. وقتی یکی بیاد ویلیام بوناکو یقه کنه، خب ببین موضوع بزرگی مسابقه است. حالا کی اونجا وایساده یه بحثه، بحث گرفتن این مقامه یه بحثه. 100% اومد کار خودشو تموم کردی، یعنی میخشو توی سنگین وزن کوبید که منم هستم. من یه انتقادم ازش کنم، چندین دفعه ما دعوت کردیم از طرف اسپانسرش و از طرف دوستای نزدیکمون، بهروز تابانی هنوز افتخار نداده بیا جعبه سیاه. و آقای تابانی برنامه خودتونه، بفرمایید. امیدواریم این اتفاق بیفته. پارسال وحید باتبه مس المپیا بود، مسابقه وحید بگیم برامون. وحید واقعا با پکیج خوبی اومده بود، بسیار کات بود، فرم بدنی عالی، بسیار بدن شیکی داشت و دیدین که اومد تو 10 تا قرار گرفت. خیلی هم عالی. آرزو موفقیت داریم برای همه بچه‌ها. ما جعبه سیاهمون الان من بچه‌ها لایو گذاشتن آقای نیکبخت، بذاریم ببینم سوالی اگه میتونم بچه‌ها باشه ما اینجا سوالاشونو جواب بدیم. فوق‌العاده، دمتون گرم. خب آقا 1 ساعت و اولوش 20 دقیقه جعبه سیاه امروزمون گذشت. آقای نیکبخت ما باز بگم یکی از مربیای قدیمی بدنساز تیم ملی کشتی و کسی که کارت پرو IFBB داره، 4 سال مس المپیا داره نزدیک میبینه، با ارگانیزیشن MPC هم خیلی رابطش خوبه. ما هم بدنسازی مفصل ازش پرسیدیم، هم راجع به کشتی که اصلا چه خاطراتی و چه صحبتایی کردن برامون. حتما این برنامه رو دعوت میکنم ببینین. حالا این هفته که نه، هفته بعد انشاءالله برنامه آقای شهرام نیکبخت عزیز میاد بیرون و چقدر صحبت کردیم. برای سوال آخر، یه سوالی که برای خیلی ها تجربه بشه، قش کردی افتادی رو فرمون ماشین تو همت؟ بله. ببینید من 2016 کارت گرفتم، بعد از اون حالا کسی نمیدونه چون من برای دل خودم مسابقه دادم. من 11 تا مسابقه پرو دادم. فیزیک وای میستادی؟ فیزیک وای میستادم. نیوزلند 5م فیجی شدم، هم بودی. فیجی 3م شدم، کلاسیک کاپ فلوریدا 5م شدم، هاوایی پرو 7م شدم. زیر 3م نداشتم ولی بابت دل خودم مسابقه دادم. ببینین واقعا بالای 3م نداشتی؟ بالای 3م نداشتم، زیر من از پایین حساب می‌کنم. بحثی که وجود داره، من پارسال یه مشکل توی شونم پیدا شد و مجبورم آرتروسکوپی کنم و الانم دارم فیزیوتراپی میکنم. یعنی هنوز توانایی کامل سرشونه پیدا نکردم، دست به وزن نمیتونم بزنم. ماها عادت کردیم که خودمونو نسبت به خودمون تو بهترین حالت خودمون ببینیم. من
به جرات میتونم بگم 30 ساله دارم حرفه‌ای زندگی میکنم. لایف استایلم حرفه‌ایه. حرفه نسبت به خودم دارم مطرح میکنم، نه نسبت به آقایون، جسارتی به کسی نباشه. بحثی وجود داره، واقعا به تمام دوستان دارم بهتون میگم، چه تو رژیم گرفتن چه تو مسابقه دادن، اگر نمیخواین مسابقه بدین دارو مصرف نکنید. من چرا؟ خب آقا آدم دوست داره بدنش خوشگل شه. خب بدنت خوشگل بشه نمیشه که بدون دارو که آقا خیلی نه سخته. ببینین راحت بگیم موضوعی دیگه. که به کجا برسی. آقای ببینین بدن خوشگل اصلا برم یه پارت عکاسی کنم، پکا تیکه پاره بیرون، اصلا برای دل خودم عکسم قاب کنم بزنم رو دیوار. میزان باید دارو مصرف بزنیم دیگه. دارو بستگی داره که شما بخوای به چه حدی برسی. من توی مصرف محرک ها، نه حتی استرویدا، یه زمانی بعد از عمل دستم خب یه مقدار در واقع آتروفی عضله پیدا کردم و درصد چربیم رفت بالا. شروع کردم یه سری محرک ها رو مصرف کردن که بتونم درصد چربی بیارم پایین. زمانی که آقای فتحی F16 هم زدی؟ F16 چیه؟ F18 دیگه آقا. آها قرصش رو مصرف کردم، گفتم F16 چیه. نه مثلا داروهایی که الان بابه، مثل مونجارو، یه دارویی که برای رژیم استفاده میشه، مونجارو که یه دوزای مختلف داره، آمپوله تزریقیه. آره هفته یک دفعه تزریق داره، اشعار میبنده، اشعار کامل میبنده. یه جالب بهتون بگم، 9:30 صبح من رفتم از تعمیرگاه ماشینمو تحویل بگیرم برگردم توی اتوبان نیایش. 9:30 صبح با حتی صبحانه خورده بودم، قندم یه دفعه جوری دراپ کرد که از هوش رفتم، زدم به آیلندا و ماشین جلو. وقتی به هوش اومدم توی آمبولانس به هم سرم بس کرده بودن و داشتن قند و مستقیم میزدن تو رگ من، یعنی گلوکوز خالص داشتن میزدن. 39 شده بود، قندی که بعد به طور نرمال 90 تا 110 باشه شده بود 39. و یه سه جالب بگم، یه خدا بیامرزی که اونجا اومده رد بشه بره، اومده بوده من بیهوش شدم، هم کیف پولمو برداشته بود هم موبایلمو دزدیده بود. یعنی خیلی جالبه، ما همه خیلی به هم کمک میکنیم. چقدر بی‌معرفت. چه لزومی داره؟ الان شروع کردم با یه مقدار کاردیو بیشتر کردن، یه مقدار رژیمم بیشتر رعایت کردن، همینجوری هم درصد چربی میارم پایینتر، یه ذره ملایم‌تر. آدم اگر مسابقه نداشته باشه، زیادم عجله نکنه، به اون نتیجه میخواد میرسه. زمانش ولی خیلی میره بالا. زمانش بیشتر میشه. من الان نمیگم بچه‌ها برن بزنن ها، ولی خب خودم الان یه پروسه رو شروع کردم از فصل جدید جعبه سیاه. با بچه‌هامون یه قولی دادم، گفتم من هر برنامه جعبه سیاه 1 کیلو میام پایین. با مرتضی اویسی عزیز استاد خودم هم کارو بردیم جلو، هفته 1 کیلو داریم میایم پایین. ولی خب میدونم آقا الان من 2 تا مثلا داستان اضافه کنیم به این، 2 تا تزریق خوشگل تو روز اضافه کنیم بهش، هفته 1 کیلو، خب مسلما 2-3 کیلو میشه دیگه. ببینین شما میتونین زیباترین بدن رو داشته باشین بدون اینی که بخواین فقط وزن کم کنین. یه بحثه از دست دادن چربیه، نه جدا، آره، ولی خب میگم فراموش کنید. برای اون بدن خوشگلی که کات باشه، عضلات تفکیک باشه، نمیشه. چه اشکال داره زمستون به اون نتیجه برسین؟ چرا بعد 1 ماه بعد برسین؟ من تایم بذارین برای خودتون. این تایم انتها نداره. شما هیچ زمانی توی زندگی ارضا نمیشین. شما بالاترین جایی که خودتون فکر میکنین برسین، باز بالاتر رو ببینین. هیچ کس ارضا نمیشه. این بحث سر اینه. من میگم یه جوری برین جلو که بتونین اون حدتون رو نگه دارین. من نظر خودم میگم اگر کسی نخواد مسابقه بده، به نظر من دارو مصرف نکنه، به نفعشه. ساپلیمنت نه، همه چی باید مصرف کرد. ولی بحثه سوما چی؟ سوما استرویده، فرق نمیکنه. خب سوما که میگن هورمون رشد فلان یا گروث هورمون، متابولیسم همه چیز تو بدن شما بالا میبره. تنها جایی که به جرأت بیشترین میزان مصرف سوماتروپین هست توی ایران ماست. به خاطر همینه که تمام شرکت‌های دارویی سویچ کردن، مواد اولیه اونور میارن دارن میزنن اینجا. آخه الان ملیتاید هم جدید اومده، اصلا حکم کیمیا رو داره. ما الان این داروخونه سرزمین مکمل پیش آقای دکتر آقایی که میریم، من خودم اونجا وایسادم میبینم همه اکثرا خانومن، یه ذره مثلا میبینی یه ذره اضافه وزن دارن اینا، هر کی میاد آقا ملیتاید داریم، بعد دکتر میگه نه خانم اصلا منجاری که به شما گفتم پیشرفته همونه.
پیشرفته همونه. آخرین فرمولی که FDA اپروو داره و تو امریکا اوزمبیک و مونجارو داره مصرف میشه. یه اسم دیگه هم من براش شنیده بودم، ملیتاید بود و یه اسم دیگه هم من براش شنیده بودم، یه چیز میکرد، اسمش یادم رفت، یه دونه جالبتون بگم خارجی ملیتاید یه اسم دیگه ای داشت، مونجارو نبود ولی اوزمبیک دیگه. اوزمبیک تکویاله که 4 دفعه تزریق میشه، مونجارو 4 تا ویاله که یک بار، هر کدوم یک بار تزریق میشه. اینو به شما بگم، اینا داروهاییه که کسایی که در واقع BMIشون بالای 30، یعنی درصد چربی بالای 30 مصرف میکنن، نه یه ماه 2 ماه، بالای 1 سال. چیزی نیستش که طرف میخواد 2 کیلو وزن دست بده بیاد اینو مصرف کنه. یعنی با یه رژیم غذایی خیلی نرمال که شما قند رو قطع کنی، میوه رو قطع کنی، مصرف در واقع آتپوتتو، مصرفیتو در روز ببری بالا، با کاربت هم بازی کنی، کارم نمیخواد قطع کنی، راحت میتونی به اون نتیجه برسی. این اون آمپوله که گفتم ساکسندا بود. ساکسندا اونم همینه. اینا همه تنظیم کننده انسولینه. یعنی قبلش هم میگم برو یه تست قند 3 روزه بگیر بیار ببینیم قندت، فکر کنم شما نگرفتین که اون اتفاق. من گرفتم. و چرا اون اتفاق برات به خاطر افتاد؟ که من رژیمم 100% بود. من همینجوری قندم پایین بود. من همین الان که دارم با شما صحبت میکنم روزی 30 دقیقه صبح کاردیو میکنم، اعتقادی هم به ناشتا ندارم، در واقع یه پروتئین مصرف میکنم، این کار انجام میدم. بعد از تمرین عصرم هم که حالا حرکت موبیلیتی و بیشتر فیزیوتراپی ایناست، دوباره 20 دقیقه این کارو دارم. یعنی این کارو من ریتمیک الان دارم همون کارو میکنم. یه سوالی ازتون، بدنسازا بیشتر اذیت میشن یا کشتیگیرا؟ چون بدنساز دو تا رشته است. کشتیگیر میاد الان نظرتو راجع به این بپرسم. علیرضا حیدری که با هم میدونم خیلی هم رفیقین، اومد فیتنس، دیدی فیلمشو؟ فوق العاده. 48 سالگی، 49 سالگی، متولد 55 علیرضا حیدری. سنش از خودش بپرسی. نه این مسئله اینه که علی عاشق چالش کردنه. آره. دوست داره به جنگه. من حتی با آقای زندی صحبت میکردم، گفتم آقا شأن علیرضا حیدری باید رعایت شه، من جاتون باشم میارم خیلی نمادین ایشون یه فیگور. گفت اصلا قبول نمیکنه. گفت من میخوام بیا مسابقه رقابت کنم. دقیقاً حرفی که زدی. دوست داره به جنگ. علی نمیتونه بشینه. ببینین اگر مرد بشینه به نظر محمد اون روز بازنشسته بشه. ما هیچ کم نمیخوایم قبول کنیم. بسه جالبت بگم، فکر می‌کنین سن من چقدر بیشتر از علیه؟ شما فکر کنم متولد 52 باشین. اگه من متولد 49 هستم. به به. من متولد 2 تیر 49 هستم. اینو بهتون بگم، به نظر من هر مردی به هر جایگاهی که برسه باید پله بالاتر زودتر پیدا کنه. چون اگر بازنشسته بشه بعد بره خونش بشینه. نباید ارضا بشی. یه مثال حالا آسیای شرقیه، حالا برای بازنشستگی میگم مرد اگه مثلا نتونه رابطه جنسیش با کیفیت باشه، یعنی پارتنرش راضی نباشه ازش، باید بازنشسته شه. فکر کنم این ربط هم داره به ورزش. همونه دیگه، فرق نمیکنه. شما ترشح تستوسترون بیاد پایین میشه همون دیگه. الان شما کیفیتتون فکر کنم با اون تمرینایی که اینایی که میگین نگردشی فکر کنم اوکی. آقا خیلی جذاب. آقا نیکبخت یه ذره شبیه راکی بالبواه. اصلا ما نمیشه اذیت نکنیم دیگه. دیگه. جالب بهتون میگم، اولین باری که 2003 رفتم امریکا، آفیسری که داشت ویزا رو میداد برگشت گفتش که میدونی شبیه کی هستی؟ سیلوستر استالون. از 1988 به من میگن. گفت واقعا تو ایران بهت میگن؟ گفتم خب میگن دیگه. گفتم من شبیه خودمم. جالبه. حالا ماشاءالله بزنم به تخته، خیلی ماشاءالله خوب موندین، سنت هم رفته بالا. فیلم های راکی 6 رو اگه ببینی دیده باشی همین جوری، یعنی همین استایل الان تو داره. یعنی اون دوره کاتتون رو من یادمه فیجی بودین عکس‌ها رو میذاشیم، همون استایل مثلا راکی 4 و راکی 5 بود، الان اومدی راکی 6. برمیگردم. به به. در کنار شما. زنده باشیم. ما که کیف میکنیم. و آقای نیکبخت عزیز، آقا کشتی شیفت نمیکنیم؟ بدنسازی کشتی والا امسال شروع کردم دوباره با تیم لیگ برتری فرنگی آلینوس
در کنار یه تیم مدیریتی و مربیگری قوی، آقای ملک محمد بویری سرمربی تیم هستن، آقای علی رفوگر به عنوان سرپرست تیم هستن و یه جورایی قول اولیه بهتون میدم تو فرنگ. یعنی پس تو لیگ فرنگی میبینیمت؟ بله. خیلی هم عالی. امیدوارم که تو لیگ فرنگی هم موفق باشین، چون میدونم واقعا خیلی زحمت کشیدین. آقای رضا سلطانی هم جز کسایی هستن که تو بدنسازی بودن و حالا اونور مربی بدنسازی کشتی بودن؟ بله، ایشون در واقع یکی از کسانی هستن که در زمان کشتی گرفتن آقای دبیر خیلی کمکشون کردن. جدا؟ بله، خیلی همفکری داشتن خب باهاشون. اون موقع که شما بدنساز تیم ملی بودین، ببینین چیزی اجبار نیست، موضوع رسیدن به اون حد آمادگیه. یعنی مثلا علیرضا دبیر میومد میگفت من مربیم آقای سلطانیه، این برنامه تمرینی آقای سلطانی رو بده من بزن. هیچ زمانی هیچ ساز مخالفی یا تک سایز نمیزد، هیچ وقت. ولی من مطمئنم که هم علمشو داشت، هم با مشاورایی که با آقای سلطانی میگرفت کاراشو پیش میبرد. به آقای سلطانی عزیزم، امیدواریم هر جا هستن موفق باشن. الان مدیر سازمان تیم‌های ملی آقای سلطانی و یکی از نکات جالب این که اولین قهرمانی سپاهان تو لیگ برتر که میشه دومین دوره لیگ برتر زمان آقای فرهاد کاظمی، آقای رضا سلطانی بدنساز تیم فوتبال سپاهان هم بودن و بعد مثل کرمان رفتن با آقای فرهاد کاظمی و دمشون گرم. واقعا شما واقعا یه نعمتین برای بدنسازی دیگه. این اشاعه این بدنسازی تو سایر رشته ها شاید به نام شما تو ایران مثلا بشناسن. حالا هادی چوپان که اصلا قبلش برای هممون یه کعبه میمونه تو بخش بدنسازی، برای هممون قبله سمتشه، ولی خب هستن کسای دیگه. آقای فتحی، ماها معلمیم، یعنی هر جا ما رو بذارن وظیفه داریم اون کار خودمون انجام بدیم. من با تیم فجر تهران بودم فوتبال، با سواباتری بودم. فجر تهران علی کریمی هم بود پیشتون یا نه بعد اون بود؟ نبود. وحید هاشمیان چی؟ وحید هاشمیان بود اون زمان. آقای حداد زرین هم فکر کنم. ببینین اکثرا بچهای سرباز بودن. بله. چون آقای غمخوار هم فکر کنم مدیر عامل بودن. والا سرمربیمون اسمش رو یادم رفت. یکی از در واقع فجر فوتسالش خیلی قوی بود. من با پاس تهران کشتی بودم، با سبا باتری، سبا مهر بسکتبال لیگ برتر بودم که دومی لیگ برتر. سبا باتری اون زمان که جابر روزبهانی و اینا بودن قبل از اون اونا بعد اومدن مهرام. اون زمانی که ما بودیم تیم در واقع تیم بسیار خوبی بود. متاسفانه با توی رفت و برگشت ما به مهرام باختیم که مهرام اول شد، ما دوم شدیم تو لیگ. ببینید هر جا ما رو بذارم ما در آقای شاهین تب فکر کنم. بله، دکتر شاهین تب سرمربی تیم. اصلا شما ماشاءالله آره تمام رشته ها رو آره دارید. واقعا. نه حالا اینکه لطف شماست، ولی سعی می‌کنم خیلی راجعش بخونم و حالا اطلاعات داشته باشیم. پس بسکتبال هم بودیم. بله، بسکتبال، کشتی، فوتبال. آیدین نیککار هم پس آیدین اون موقع مهرام بود. 3 امتیازیاش و اینا خدا رحمتش کنه. واقعا خیلی فوق‌العاده بود. حیف دیگه مثلا خیلی‌ها رفتن کنارمون که واقعا جاشون خیلی خالیه. تو کشتی با کی خیلی رفیق بودی؟ ورزشکار یا ورزشکار؟ من با آقای محمد طلایی، با علی آقا ایدری و خب اون زمان هادی حبیبی. ما هادی رو سال اول که بعد از جهانی تهران که در واقع آقای حاجی زاده اومدن اول شدن، بعد از اون در واقع یه استارتی با هم زدیم. 4 تا مسابقه پشت سر هم هادی اومد آقای حاجی زاده رو برد، 2 بار تو لیگ، 2 بار تو انتخابی و انتخاب شد به عنوان نفر برگزیده 74 برای نیویورک. 4 دفعه تو لیگ و در واقع لیگ و انتخابی هادی موفق شد حاجی زاده رو بعد از قهرمانی تو 2002 تهران. بعد از اون 4 دفعه پشت سر 2001 بود اگه اشتباه نکنم. 2002 تهران بود. 2000 ما خورد به کشتی حاجی زاده که حاجی زاده برد، تیم قهرمان شد تو تهران. یه پراید سبزم بهش کادو دادن. یعنی برید سرچ کنید ببینید این اطلاعات خیلی دقیقه. آره واقعا اینو من یادمه. و من
خیلی دوست دارم باهات صحبت کنم، چون میگم فقط فیلد بدنسازی نیست، خیلی خودم لذت میبرم. آقای منصور برزگر، دیگه یه بار گفتم سوال آخر، این دوباره یه سوال آخر دیگه. آقای منصور خان برزگر، من یه بار افتخار داشتم باشون مصاحبه کردم. یه جمله معروفی هست که میگه من قبل انقلاب چون کراوات نمیزدم زیاد تو گود نبودم، بعد انقلابم چون یقمو نمیبستم. خیلی آدم از لحاظ اخلاقی میگم فوق العاده است ایشون. یه ذره راجع به ایشون بگیم برای ما، چیزی خاطره اگه شنیدنی هست بگیم برای بچه‌ها، برای بیننده های یه جعبه سر سیاه. جالب بهتون میگم. من اول که مربی تیم ملی شدم، این انتخاب شدم سال 79 برای بزرگسالان. خب 27 سالم بود. رفتیم اردو، رفتیم سر جلسه تمرین. هیچ وقت بچه حرف گوش نمی‌کردن. خب همشون به قول کشتیگیرا هم وزن من مدال داشتن، همشون، با اینکه سن و سال من کوچیک‌تر بودن. اونجام یه جوری بود که حالا درس چی خوندی، چقدر معلومات داری، جواب نمیداد، باید قبولت میکردن. رفتیم سر تمرین، برگشتیم، اومدم توی خوابگاه نشسته بودم. منصور خان اومد گفتش که شهرام چیه تو همی؟ گفتم منصور خان حرف گوش نمیکنن. مثلا من نگاه کرد، گفت ساکت کو؟ گفتم ساکت چی؟ گفت ساکت ورزشیست. گفتم اونا بغل تختمه. گفت ورده برو خونتون. اگر تونستی کارتو به بهترین نحو انجام بدی بمون، اگر نمیتونی برو جایی که بتونی بهترین آدمت باشی. و تموم شد. برای من جوری شد که 10 سال تونستم تو این جایگاه بمونم. تو همون زمان من توسط آقای امیر خادم اعزام شدم به ایتالیا. یه دوره اونجا دیدم توی اوستیای روم. یه دوره کلن آلمان رفتم، دانشگاه کلن آلمان دوره دیدم. اولین دوره کلاسای مربیگری مربیای بدنساز تیمای ملی که تو کمیته ملی المپیک برگزار شد و آقای بهرام دکتر نژاد. بهرام نژاد سرپرست اون زمان بودن. کلاس برگزار کردن که من تو 3 دوره بعدیش به عنوان مدرس کار با وزنه بودم که همونجا تدریس میکردم. ما اولین دوره اون کلاس بودیم و نسلی هستیم که در واقع توی تمام فدراسیونا رفتیم و تونستیم در حد توانمون کمکشون کنیم. کشتیه رفتی به عنوان بدنساز، سن پایین، کشتیگیرا زیاد باهات خوب نبودن، حرفاتو گوش نمیدادن، چی کار کردی این داستان عوض شد؟ دیگه در واقع گفتش که برو به چیزی که اعتقاد داری انجام بده. نه سوالم اینه موردی چی کار کردی که موردی جلسه بعد رفتم عین خودشون با خودشون تمرین کردم. خب چون رشته اولیه منم کشتی بود، من خودم جوانان کشتی میگرفتم، اون آموزشگاه کشتی نرمش ها گرفته اینا رو بودم. باهاشون رفتی و بعد همونا قبولت شروع کردن؟ کردم شکم رفتن، وزنه زدن. دیدن یکی تقریبا هم سن و سال خودشون که میتونه هم گوش شنوا داره، هم حرف برای گفتن داره که کمکشون کنه. در واقع یه جوری تراست کردن. آقای فتحی اومدن قبول کردن که این نیومده از بغل ما گنده بشه، چون این متاسفانه تو تیمای ملی هست. فکر میکنن خب دیدن آدمایی اومدن که بی دلیل میخواستن از بغل اینا بیان بالا. آدمایی که زحمت کشیدن به یه جایگاه رسیدن، یه جاهایی نمیتونن ببینن کسی به درد نخور بتونه بیاد کمکشون کنه و کنارشون قرار بگیره و بیاد بالا. اگه بتونی کمکشون کنی بهترین دوستت میشن. تمام این آقایون الان بهترین دوستای من هستن. من میدونم هر جا گیر کنم مطمئنم اگر برم فدراسیون آقای دبیر به من نه نمیگه. اگه کمکی بخوام از محمد طلایی، از علیرضا حیدری، علیرضا رضایی، هیچ کدوم اینا نه نمیگن. از هادی حبیبی، اینا آدمایی هستن که میشه به عنوان رفیق روشون حساب کرد. نه بحث این که چون کشتی گیرن، به خاطر که انسانن و دیدن بی دلیل معاشرت بوده، بی دلیل کمک بوده، خواستیم که کنار هم باشیم. من میگم آدم اگر میخواد با کسی باشه بهتر بی دلیل باشه، نه اینکه براش زاویه درست کنه. اگر طرف میخواد بره مسابقه بده، من نیام بگم آقا کارشو درست میکنم که پس فردا تو مصر المپیا بیاد بگه آقا این کار من انجام داد. برای ما هیچ فرقی نمیکنه، چون من از اول همین بودم که الان هستم. بله. دم شما گرم. شما گرین کارت آمریکا هم داری؟ من پاسپورت امریکا دارم. پاسپورت آمریکا. یه دوام چه اتفاقی افتاد همه بچهای کشتی اکثرا گرفتن؟ بحث کشتی نیست، بحث تمام رشته هاست. آخه کشتی ها دیگه
تمام بچهای بسکتبالیست گرفتن. ببینید یه قانون از EB1، افراد خاص. میخوای شما پزشک باش، میخوای شاعر باش و میخوای هنرپیشه باش. بله. تمام دوستان الان تو کشتی داریم، توی بدنسازی 3-4 نفر داریم که همینطوری هستن و تونستن به یه جایی برسن و پروندهشون قبول شده، ولی خب اکثرا قدیمی هستن، جدید نیستن. اون موقع این قانونه بود و الان هم هست ولی خب سخت‌تر شده. سخت‌تر شده. چه سالی؟ از این قانون از زمان آقای علی دایی بوده، از زمان آقای خاکپور که رفتن مسابقه جهانی توی امریکا بوده که اون آقایون گرفته بودن. جهانیشون فرانسه بود ولی رفتن چیزشون رفتن امریکا. 98 فرانسه بود. همون زمان آقایون گرفتن. خیلی بچه جودوکار هستن، خیلی بچه بوکسور هستن، خیلی بچه بسکتبال، والیبال، فوتبالیا خیلیا دارن و در واقع چیزی بود که امکاناتی بود که به همه میدادن، حالا هر کس استفاده کرده. خیلی عالی. ممنونم ازت آقای شهرام نیکبخت عزیز. سیلوستر استالونه ایرانی، خیلی محبت کردیم اومدی تو برنامه خودت، برای ما خیلی افتخاره و ممنونیم ازت. چقدر راجع به کشتی صحبت کردیم، چقدر راجع به بدنسازی و برای ما کامنت بذارید بچه‌ها. ما هدفمون اینه که جعبه سیاه یه برنامه‌ای باشه که از تجربیات یه سری افرادی که واقعا میدونیم خاک خوردن استفاده کنیم. یه جایی اشتباهی کردن، ماهایی که این برنامه رو میبینیم سعی کنیم اون اشتباه رو نکنیم. یه جایی یه کارایی کردن شانس آوردن، ما هم سعی کنیم اون پاکی و صداقت و درستیشون رو دنبال کنیم. حالا صرفاً ما هدفمون اینه جعبه سیاه رو از این بیس ورزشی اصلا در بیاریم. چرا که نه یه پزشک بیاد بشینه بگه آقا من این کارو کردم موفق شدم، زندگیشو بگه، برای ماها بتونیم راحت همزاد پنداری کنیم و اینو با خودمون کار کنیم که آقا اگه فلانی تونست منم میتونم. یه ضرب المثل ژاپنی هست میگن اگه کسی یه کاری انجام داده مطمئن باش تو هم میتونی انجام بدی، ولی سعی کن تو اونی باشی که کاری انجام بدی که کسی انجام نداده باشه. یه ذره شبیه صحبت آقای خیابانی شد، ولی در کل بگم که هدف ما از جعبه سیاه واقعا اینه که بیام یه سری بیوگرافی، یه سری سرنوشت و سرگذشت افراد موفق رو در بیاریم و چرا که نه خودمونم بتونیم شاید ازش استفاده کنیم. صحبتی اگه هست آقای نیکبخت، تریبون ما در اختیار شما. جناب فتحی، اولا خیلی تشکر میکنم از شما بابت زحماتی که دارین برای ورزش میکشین، چه تو بحث فوتبال که بعضی موقع یه تلنگری به دوستان میزنین، چه تو بحث بدنسازی. خوشبختانه میشه گفت جزء مدیایی هستین که آدم میتونه به اخباری که انتقال میدین واقعا به نظر درست توجه کنه، به خاطری که خب خیلی حرفا پخش میشه که پایه نداره و آدم فرداش میبینی چیزی اتفاق افتاد. ولی خوشبختانه من جزو شما در واقع مدیاهایی هستین که خیلی راحت دارم فالوتون میکنم، راحت جوابایی که میخوام ازش میگیرم و با اخبار روز دنیا در واقع ارتباط برقرار میکنم. از شما و تمام دوستانتون که زحمت میکشین تشکر دارم. ممنونیم از شما، خیلی متشکر. امیدوارم امسال بری دوباره آقای نیکبخت مثل المپیا، موفق باشی. و پارسال شما بک استیج هم خبر داشتی ازش؟ بله. چرا این سوال تو سوال میکنم، خداحافظی میکنم دوباره هادی چوپان و آقای هانی رامبود جربستشون شد. ببینید شما میدونید کسی که توی روز مسابقه تو اون فشار جلوی اون همه آدم قرار میگیره، خیلی جاها با کوچکترین تلنگری عصبی میشه. جفتشون یه مقدار در واقع با هم برخورد داشتن، حالا شدید نبود و فرداش دیدین که خیلی راحت رفتن دفتر آقای وود و این ارتباط برقرار شد و چیزی نبود که بخواد انقدر بزرگ بشه که آدما میگفتن، ولی پیش اومد